چون معمول در همین ساعت خبر گزارش رادیو آزادی رو پیشنهاد شما میکنیم. شعله گلخوجه هستم و در 15 دقیقه دیگر همراهتون. در برنامه امروز 19 مارس این موضوع ها رو داریم. پیروزی پیش بینی شده. ولادیمیر پوتین باز برای 6 سال دیگر در کرسی президенти روسیه باقی میماند. او وعده داد که اقدام های بعدیش را پس از سوگندیادکنی اعلان خواهد کرد. سفر بدون روادید 30 روزه به تاجیکستان و ازبکستان قانونی شد. مهلت بیشتر شرطهای خود را دارد. شهروندان دولت‌های طرف‌ها که نیت وارد شدن و زیاده از 30 روز در حضور دولت‌های طرف‌ها اقامت کردن را دارند، روادید را به ترتیب مقررنامه قانونگذاری دولت‌های طرف‌ها به رسمیت می‌دهند. ما هم انسانیم. قوم جوگی ها در افغانستان از بی‌حقوقیشان در این کشور شکایت دارند. آرزوی ما همه است که ما هم قطار انسان ها زندگی بکنیم، زمین داشته باشیم، اطفال ما مکتب بخونه، درس بخونه، ما هم در دولت در کل کارا حق داشته باشیم. و شروع میکنیم از اون که در عرفه عید نوروز صبح 19 مارس ملاقات эмомалии раҳмон با зиёиёни توجیک برگزار شد. президенти تاجیکستان در این همایش به احترام و арҷгузории موقع زبانی توجیکی تاکید کرد. همزمان эмомалии раҳмон با خطاب به زیۆиён افزود اندیشه و نظر آنهایی را که دین و مذهب و ایمان و ملت خود را به بیگانگان فروختند و حق معنوی توجیک بودند را ندارند خاطیانه محکوم کنید. پایان اقتباس. هرچند خبرنگاران مستقل به این نشست راه نیافتند ولی برخی از شرکتداران آن تأثیرات خود را به همکاران ما بیان داشتند. من می‌خواستم که همین روز که اگر سخن می‌دادن و من گپ می‌داشتم میگفتم که مردم باید در جای خودشان هر کس باشد. بسیاری در جای خودشان نیستند. ما از سینما یا که از تلویزیون یا از روزنامه‌ها تنقید می‌کنیم، انتقاد می‌کنیم. ما یگان کس فرستادیم به یگان جا برای آن که این تجربه بیاموزد، این جوان بیاموزد. امسال هم همین موضوع انتقاد این حفظ یادگارهای تاریخی بود که ما بیشتر به آن توجه کنیم و برای احیای هنرهای مردمی باید بیشتر همه اهل زیاد توجه کنند. رو می‌آوریم به موضوعهای دیگر. президенти روسیه ولادیمیر پوتین برای 6 سال دیگر کرسی رهبری این کشور را حفظ کرد. کمیسیون مرکزی انتخابات روسیه گفت که در آوازدهی 18 مارس نزدیک به 68% رای دهندگان شرکت نمودند که از این بین حدود 77% و تخمیناً 55.5 میلیون آوازدهنده از نامزدی ولادیمیر پوتین حمایت کردند. نامزد حزب کمونیستان پاول گرودینین با تقریباً 12% در جای دوم و نامزد ملتگرا ولادیمیر ژیرینوفسکی با 6% آرا در زینه سوم قرار گرفت. ولادیمیر پوتین در صحبت با خبرنگاران گفت که قانون اساسی را تغییر دادنی نیست و درباره هیئت حکومتی نوی این کشور بعد مراسم سوگندیادکنی معلومات می‌دهد. برمیگردیم به تاجیکستان. وکیلان مجلس نمایندگان پالاتای پایانی پارلمانی تاجیکستان در یک جلسه اضطراری موقع خود را در مورد سفر بدون ویزای شهروندان تاجیکستان و ازبکستان روشن کردند. این موضوع را خورشید همدم با شادمانی تیم تحقیق نمودند. وکیلان پارلمان تاجیکستان روز 19 مارس سازشنامه میان تاجیکستان و ازبکستان درباره سفر بدون ویزای شهروندان دو کشور را تصویب کردند. طبق سازشنامه به تصویب پیشنهاد شده شهروندان هر دو جانب از طلبات روادید ورود، خروج و ترانزیت در مدت تا 30 روز آزاد می‌باشند. یعنی شهروندان طرف‌ها می‌توانند در مدت تا 30 روز با شناسنامه‌های خارجی به قلمرو یکدیگر سفر نمایند. شکرجان ظهورov رئیس مجلس نمایندگان در تالار مجلس سازشنامه را امضا کرد و گفت ازبکستان را از امضای سند همین روز آگاه کنند. این سازشنامه آرمان‌ها و فراق و ناامیدی مردم هر دو کشور را که خویش و پیوندان خود را سالیان زیاد نمی‌توانستند ببینند با نیکی به انجام رسانند. سازشنامه عبارت از 17 بند ترتیب رفت و آمد شهروندان دو کشور به قلمروی یکدیگر را تنظیم می‌کند. پارلمان ازبکستان سند را هنوز تصویب نکرده است، اما شوکت میرزیویف چند پیش با فرمان به طور استثنایی به شهروندان تاجیکستان حق داد که از 16 مارس بدون ویزا به قلمرو کشورش بروند. بعد درگذشت اسلام کریمov رئیس جمهوری پیشین ازبکستان در سال 2016
و به قدرت رسیدن شوکت میرزیویف رابطه‌های سرد دو کشور فوق‌العاده تغییر یافت. دو طرف گذرگاه‌های مرزی بسته را باز کردند و تجارت را رونق بخشیدند. با امضای سازشنامه در انتظار، گل امید در دل هزاران ساکن دو کشور به شکفتن آغاز کرد. گلی که در 25 سال اخیر پژمرده و قریب خزان شده بود. شادمان یتیم، خورشید همدم، آزادی دوشنبه. یکی از دیگر توافق حاصل شده میان تاجیکستان و ازبکستان از سر گرفتن انتقال گاز طبیعی است. اقتصادشناسان تاجیک از واردات دوباره گاز طبیعی خوشبینند و میگویند در این حالت مقدار بزرگی نیروی برق صرفه شده تاجیکستان برق اضافی را میتواند به کشورهای همسایه بفروشد. این مرکز گرمایدهی دوشنبه شاید به زودی با گاز طبیعی ازبکستان تامین شود و دیگر باره به قدرت پیشینه کار کند. هم آب گرم بدهد و هم نیروی برق. انتظاری ها از واردات گاز از کشور همسایه زیاد است. پیامد خوبی برای کشور تاجیکستان، برای صنعت تاجیکستان و برای اون استراتژی دورنمای رشد ملی که ما میگیم در سال 2020 تاجیکستان میتواند به دولت صنعتی تبدیل یابد، صنعت اگراری از اگراری به صنعتی. این یک زمینه مهم میگذارد. سازشنامه خرید گاز طبیعی از ازبکستان یکی از 27 سندی بود که ضمن سفر رئیس جمهور شوکت میرزیویف در دوشنبه امضا شد. جزئیات سند را مقامات شرح نمیدهند. فقط همین معلوم است که دو طرف با در نظر داشت طلبات تاجیکستان به گاز طبیعی قرارداد میبندند. با عقیده اقتصاددانها واردات گاز زندگی مردم را به خصوص در زمستان آسان میکند. اما در مدت 6 سال گذشته بسیاری ها در تاجیکستان به استفاده برق عادت کردند و مثلا در دوشنبه لوله های گاز را بریدند. ازبکستان در عهد رئیس جمهوری پیشین اسلام کریموف در سال 2012 فروش گاز به تاجیکستان را بس کرد. تا آن زمان تاجیکستان سالانه نه کمتر از 370 میلیون متر مکعب گاز طبیعی می‌خرید و اساساً برای کارخانه تلکو مصرف می‌کرد. شادمان یتیم، اسکندر فیروز، آزادی دوشنبه. شما برنامه خبری رادیو آزادی را تماشا دارید. جمعیت اختیاری عالمان در روسیه 5 عالم توجیک را به پلاگیات و یا اسردزدی ایبدار کرد. این جمعیت دیسرنت نام دارد و عین زمان رساله‌های علمی 5 عالم توجیک را زیر ضربین قرار داده است. در متن رساله‌های نامزدی و دکتری این دانشمندان پلاگیات اشکار شده 2 نفر آنها از عنوان علمی دکتر و نامزد علم محروم گردیدند. همکارم عبدالله شورو با تحقیق این موضوع مشغول است. عبدالله، آیا شخصیت عالمانی که از عنوان محروم شدند معلوم است و اینها علمان کدام رشته ها هستند؟ بله شهلا، حرکت دیسرنت که علیه پلاگیات و یا اسردزدی در علم مبارزه میبرد شخصیت این عالمان را آشکار کرده است. تا هنوز این حرکت 5 نفر عالمان تاجیک را نام میبرد که با پلاگیات و یا اسردزدی عیبدار میشوند. اما 2 نفر از اینها، ظفر تایفوروف و نظرالله امیروف، از عنوانهای علمی خود بنابر شکایت این حرکت علیه محروم شدند. ظفر تایفوروف نامزد علمهای حقوق شناسی هستند و نظرالله امیروف دکتر علمهای اقتصادی هستند. اینها علمان رشته های گوناگون هستند، ولی بنابر شکایت این حرکت که این 2 نفر علمان را در اسردزدی و یا پلاگیات عیبدار کردند، آنها از عنوانهای علمی خود محروم شدند. ببین عبدالله، آیا پلاگیات و یا اسردزدی این عالمان چگونه آشکار شده است؟ آیا دلیل های ثابت وجود دارد که این عالمان از کدام اثر چی را روبردار کردند؟ بله شهلا، حرکت دیسرنت یک پروگرام خیلی خاص دارد که مشخصا از کجا روبردار شدن اثر را انیق کرده است و در پی این 2 عالم از عنوان علمی خود محروم شدند. مثلا در نسبت ظفر تایفوروف اگر بگوییم، عالمان آشکار کردند که تقریبا 86% متن نامزدی این عالم تاجیک از رساله های نامزدی که قبلا در روسیه دفاع شده بودند روبردار شده است. در نسبت نظرالله امیروف باشد نیز عین چنین ادعا وجود دارد، یعنی که اون نیز به اسردزدی و یا پلاگیات عیبدار می شود. از وزیر معارف جمهوری تاجیکستان مکتوب گرفتیم به نام وکیل رسمی همین چیز از اون اساس نداره. ما заключение اون آنتی پلاگیات روسیه را گرفتیم. اونیکال تکست نام دیسرتاسیا
فایز است. یعنی با همان طلبات جوگوهای میخواهند که زرکاب نامتون کردن بیان خیش بیان بعد اینامی پرزید اکادمی نیروی جنوب تاجیکستان با نام وزیر رسمی معارف و با نام وکیل رسمی مرکوب کرد بیان این جورا خریدینا ریال بیان بیان نجیب کشتوا. حالا او از عنوان علمی دکتر علمی اقتصادی محروم شد و در نهایت میشود گفت که شهلا تلاش این عالم تاجیک برای پیوندسازی خوک پروری به گوسفند پروری و ناکام شد. تشکر عبدالله. ولی اگر شما میخواهید درباره این موضوع معلومات بیشتر بگیرید پس به سامانه ما www.azadi.org بروید. اما ما برنامه را ادامه میدیم. قوم جوگیانی افغانستان طلب دارند که با آنها معامله انسانی صورت گیرد. جوگیانی افغانستان سند شهروندی ندارند و از این رو از حقوق داشتن زمین آوازی و غیره در این کشور محرومند. سازمان‌های بین‌المللی هم میگویند که حکومت افغانستان باید مقام آنها را بازنگری کنند. سجده میرزا گزارش میدهد. جوگی‌ها یا لولی‌ها مردمی از یاد رفته در افغانستان. آنها در مزار شریف در نزدیکی مرز تاجیکستان زندگی می کنند، نه در زمین های خود بلکه در زمین هایی که اجاره می گیرند. ما به خدا از همه در مردن خود رضا شدیم. از دست بی زمینی را این از صبح اگه کوچ کنیم همه اطفالای ما چی رقم زندگی بکنن، کجا بریم؟ افغان ها می گویند این قوم در میانه های عصر 19 از آسیای مرکزی به افغانستان آمد و در این سرزمین مسکن گرفت. در قانون اساسی جوگی ها به حیث افغان به رسمیت شناخته نمی شوند. سند هویت هم گرفتن نمی توانند و از بسیار حقوق ها محرومند. آرزوی ما همه است که ما هم قطار انسان ها زندگی بکنیم، زمین داشته باشیم، اطفال ما مکتب بخونه، درس بخونه، ما هم در دولت در کل کارا حق داشته باشیم. جوگی های افغانستان عین جوگی های تاجیکستان زندگی می کنند. زنان به تلبندگی مشغولند و مردها از پی کار خانه و نگاه و بینی چاروا. در جامعه محافظه‌کار افغانستان مردان جوگی را طعنه می کنند که زنهایشان را به تنفروشی می فرستند. در مناسبت مقامات دولتی و اطرافیان با این جامعه می توانیم گفت یک نوع تضاد و یا سخت‌تر کرده بگویم تبعیض زیاد وجود دارد. بچه های جوگی به خبرگزاری فرانس پرس گفتند که افغان ها در مکتب به آنها بدرفتاری می کنند. مقامات افغانستان اعتراف می کنند که از مشکلات زیاد حقوق جوگی ها صرف نظر می شود. با این جامعه در 10 سالهای گذشته بی‌اعتنایی شده است. هیچ کس مشکلاتشان را جدی نگرفته است. به فکر من این مسئولیت ماست در روند قانونی اعتراف آنها به حیث یک قبیله در افغانستان را شروع کنیم. تعداد لولی های افغانستان 30,000 نفر گفته می شود. حاجی رنگین یکی از آنهاست و با آوازخوانیش محبوبیت دارد. حاجی رنگین میگوید غمی به حقوقی را با آوازخوانی رفع می کند و آرزویش مثل آرزوهای دیگری جوگی های افغانستان است. در خدا ناله میکنیم، گیران میکنیم، یگامخی ما میگویم ما مردمم، همه دیگه مردم ها واره یک پرچه زمین باشه، یک صحیح زندگی کنیم، بچه های خود مکتب بانیم. در افغانستان که هزارها مشکل دارد، حمایه حقوق جوگی ها در اولویت نیست. ولی اگر پیگیری هم شود، ریشه‌کن کردن مناسبت منفی و تبعیض این قوم در جامعه آسان نخواهد بود. و شرکت هوانوردی روسیه مسیری حرکت ҳавопаймоҳои тоҷикистонро ба шаҳрҳои ин кишвар дигар кард. мақомоти рус сабаби чунин иқдомро ба банд будани хатсайрҳо рабт доданд. тибқи реҷаи нав парвози ҳавопаймоҳои тоҷикистон ба шаҳри Москав 5 соат ва ба шаҳри санкт петербург 6 соатро дар бар хоҳад гирифт ки мутаносибан харҷи сӯзишвориро низ бештар мекунад. ин ҳам дар ҳолест ки ҳавопаймоҳои русия на танҳо бидуни тағйири масир ба тоҷикистон парвоз анҷом медиҳанд, балки ширкати уральские авиалиния ахиран нархи чиптавоишро 55% арзон кард. به همه آنهایی که در این شب و روز نقشه پرواز به وطن و برعکس به روسیه را دارند روی سفید و سفری بی خطر می‌خواهیم و باوری داریم که در کدام گوشه دنیا که نباشید دائم با ما و رادیو آزادی خواهید ماند. خبرگزاری‌ها و نوارهای بیشتر در وبسایت ما و آزادی ویدیو گذاشته شدند. من شما را فردا منتظرم. خدا نگهدار هر یکیشون باشه.